سلام دوستان، سنایی هستم با یه آموزش دیگه در خدمت شما با ورژن 3.1.0. توی این ورژن بازم مثل ورژن 3 ما فرانت رو کلا عوض کردیم و رفتیم روی ریاکت و علاوه بر اون دیتابیس عوض شده. دیتابیس تغییرات زیادی کرده و API عوض شده. ما اینجا کلاینت رو از توی این باند در آوردیم، جداش کردیم و حالا اگه بخوام سریع یه بار قسمت رو نشونتون بدم، اگه ما یه این باند بسازیم، اینجا تب سکیوریتی رو از داخل استریم در آوردیم چون که این خودش حجمش بالاست، نکنید چقدر بزرگه. قسمت ادوانس خیلی پیشرفته تر شده، همه چی واضح تر نشون میده و حالا این قسمت رو یه باند دیگه هم بسازم که نشونتون بدم چطوری اتچ میشه. خب اگه ما بخوام کلاینت بسازیم به این شکل میتونیم انجام بدیم. اینجا میتونیم تغییرات بدیم، اینجا میتونیم بگیم بعد از اتصال، اینجا میتونیم بگیم چند گیگ، اینجا این بانداری لازم رو اتچ کنیم و بسازیم. اینجا میتونیم به صورت دسته بسازیم، بگیم مثلا 10 تا بساز به اینا و به این شکل. میتونیم اجاز کنیم و مثلا بگیم 5 روز بهش همه اضافه کن، 4 روز، 5 روز 2 هم اضافه کن. به این شکل اضافه میشه. میتونیم گله ای حذف کنیم به این شکل. حالا چیزی که میخوام خیلی بیشتر مهمه برام آموزشتون بدم، استفاده از فالبکه. یعنی چی؟ البته الان زیاد به کار نمیاد ولی خب دوست دارم بدونیم. یعنی اینکه ما چند تا اینوان داشته باشیم روی یک پورت. خب مثلا ما اگه بگیم اینو بذاریم روی 443 که پورت مهمیه، بعد TCP باشه حتما، بعد سکیوریتی TLS باشه حتما. دقت کنید چی میگم، حتما اینا به این شکل باشن. سنای مثلا ما این IP مونو بزنیم، حالا مهم نیست بزنیم یا نزنیم، به هر حال کار میکنه. و این قسمت دوباره برمیگردیم ادامه میدیم. خب اینو ما سیو میکنیم. ما 2 تا اینوان دیگه میسازیم، پورتش مهم نیست، اینجا باید بنویسیم 101 کپی میکنیم چون لازمش داریم. بعد اینجا ما میتونیم به وب سوکت وصل بشیم، gRPC وصل نمیشه، HTTP میتونیم وصل بشیم، این کار نمیکنه، پس شد TCP وب سوکت HTTP آپگرید. به اینا میتونیم وصل شیم. و اینجا میتونیم پس بذاریم، اینجا میذاریم مثلا C و اینم پروکسی پروتکل رو روشن میکنیم. خب این تموم شد. یکی دیگه میسازیم. کجا رفت؟ پس مثلا هر چی میتونه باشه، حالا یه چیزی بذاریم دیگه، چی میدونم بعد اینو دوباره روشن میکنیم، اینم دوباره همین. خب میریم تو قسمت کلاینت. ببخشید یادم رفت. اینجا ما باید بیایم این دکمه رو بزنیم، بعد یه چک میکنیم این درست زده، بله مسیر خودش لود کرده، اینم درست لود کرده، سیف. اینو حتما ما انجام بدیم، من یه دقیقه یادم رفت. اگه ما بیایم اینجا کلاینت اضافه کنیم، حالا باشه زیاد مهم نیست، همه رو اضافه کنیم، نیم فلو رو اضافه نکنید خواهشاً، روی فال بک کار نمیکنه، همه چی کار نمیکنه، فلو نداشته باشه فال. اینجا اگه ما بیایم لینک ها رو ببینیم چه شکله، این شکل همه TLS دارن، همه IP هن، همه چی درست. خب ما اینجا لینک حسابمون رو کپی میکنیم، اینجا اضافه میکنیم. خب همه رو میگیریم، تست میکنیم، همه وصل شدن به همین سادگی، به همین راحتی.
امیدوارم که از این آموزش نهایت استفاده رو ببرید و ببینم دیگه چی داریم بخوام آموزشتون بدم. دیگه چیز خاصی ندارم بخوام آموزشتون بدم. فقط اینجا مثلا ما آتودیکشن اینم به صورت دسته‌شو میتونید چند تا توکن اضافه کنید. حالا اینجا مثلا اسم بذاریم. حالا اینجوری میتونید اضافه کنید، میتونید حذف کنید به این شکل. امیدوارم که از این آموزش نهایت استفاده رو برده باشید. خدا حافظ شما.